بریم ماما لباسا رو در بریم. دیروز آبا رفتن بعد دیگه من نتونستم لباسا رو بشورم. بیا تا ببریم تو همون بشوریم. لینا ماما گوشی منو ندیدی؟ انگار اتاق کو بمبش منفجره بود. یعنی لینا همیشه اذیت کنه. کار لینایه؟ خرابکاری کنه یه نیگو هم مقامونه کنه. الو سلام خوبی ادی جان؟ سلامتی ممنون تشکر جانم. کجا؟ باشه بیا نه با مالم هی کارمون منه دوشو مهمون داشتم و قربان شما خداحافظ. لینا خانم بیا اینجا میخوام باهات صحبت کنم. بیا ماما چرا یه اتاق اینجوری به هم ریختی ها؟ جان ماما تو رو خدا دیگه اینجا رو خراب نکن باشه؟ هر وقت یه مهمونی میاد برامون قرار نیست تو لباسا رو قرار نیست تو ماشینا رو برام بریزیم باشه؟ خب بس برو ماما با اینا بازی کنم. من یه دقیقه اینجا رو جمع کنم شما بده جونه ماما یا خدا ماما اولا چی کار چه اولا گفتم میخوام بیام با این بازی کنم. گفتم ماما دخترمه بذار تر کن تا یه دست نترس بیا یک دو سه با چجوری میشه پس تلاش کنیم یک دو سه حالا تو تلاش کنیم با هم یک دو سه آفرین از اینجا یک دو سه تلاش کن با هم دیگه یک دو سه آفرین ما جفت پاهاتو بلند کن یک دو سه دوباره یک دو سه همینجوری بازی کنم من اتاق تمیز کنم. بیام الان میام چشم بریم خیابون بپرم تا هم یه بپر کن پاهاتو بگی بالا یه خودتم بیا
چرخونی رسیدیم به مقصد کیه؟ بفهمه باید سلام آقای گل خوبی؟ پارسال میسن سالش نه خوبی بیا جانم عمو خوبی؟ چه خبر؟ چه خبر؟ خوبی بودی شما مهمون داشتم و البته سلام سلام چه خبر؟ چی داری؟ خوبی؟ باشی؟ حالت خوبه؟ انگار پیزا ماشینه خواستی؟ خواستم برم تا یه جایی خب امروز امکانش خواستم ماشین که ببینی مراقب خود بود اوضاع جنگ خود میستوره دست دمه حواست خود آروم ممنون لطفی بوش دست دمه جبران کنم واسه میخواد بره جایی رو بیر خداحافظ نه ما میخواد برم اینجا جایی. که نمیخواد میخواد بره یه شهر غریبی هم برم کار دارم کار داره قول میدی برای دخترها چیز بخری؟ آره همه چیز میخرم ما میگه برای چیز چشم دیروز سر خواست برای دختر بستنی بخری ولی نخرید دخترم یادش میمونه با همه براش خریده بودی؟ افتاد تو پله هم؟ قربونت برم برات باز میخرم باشه خداحافظ قربون مراقب خودتون دست باش دمه قربونه مواظب خود بود یواش برونی خب؟ باش میگه اوضاع جنگ کم خبره مینه بالا شب حواست بود دست دمه سلام قربونه یه زنگ بزنم خب؟ باشه خداحافظ حواست هست خودیه؟ باشه خدا خدا خداحافظ دکترم میگم باید خدا خدا نمیدونم افکار داره ماما بشکنیمش؟ نه ماما نه نه ماما ایلینش اشکاش اشکال نداره این میام شاید بیلان این چیه توش بلنگ بود ماما کلک ماشین درست کنم آمیسا دست نزدن ها آلو پیشت نه آمیسا بیا آمیسا بیا هی بیا آقا رفتن لنا آفشان خربوزه غذا دوست داری بده داغ کنم برم ماما ها؟ خربوزه خنک شد بیا برو بخور تا غذا رو داغ کنم من بیام ظرفا رو بشورم به نظرم آبا دارم میاد آره بیا آب اومده ها؟ کی میخواد بره کجا؟ لنا
غذا بخوره. برو من غذا دوست داری بخورم؟ دیشب که مهمون داشتیم مامانی غذا درست کرده بود. چی؟ آره. با چی بریم؟ چیه مامان؟ ها؟ اشکال نداره الان درستش میکنم. نکن مامان. من میخوام برم تو ایوون اینا رو خورد کنم. میاد؟ تو ایوون. چیه؟ اینا رو. ولی تو نباید دست بزنی. خب مامان چرا میترسی وقتی میام دست به موهات میزنم؟ کی موها دخترمو کشید مگه؟ ها؟ کی عشق منه؟ من کی زندگی منه؟ من ای قربون تو. چاقو خودت. برو تو آشپزخانه چاقو خودت. صورتیه. برو. ماما نمیتونه. نه. اینو بردم. باش برو. اینو بیا. نه اینا برو یکی همونجا برده. برو. مامان بخوام میبردم. باشه مامان بهت گفته بودم چی گفتم بذار بعد. من بهت یه دونه خوشمزه بهت میدم بخوری. چی؟ نه دوست داری؟ اینم عمو ایدی ماشین رو گرفت از مامانی رفت بروجن رو بیاد. زنگ هم بهش نزدیم ببینیم کجا.
آخ جون خوشمزه. الان میبریم بخوریم مامان. بدم روشنم بدیش. اون چیه؟ بدونه. نه دست نزن مامان، هیچ وقت تو دست به غذا نزن قبل از اینکه بخوایم ببریم سر سفره باشه. برو موگیر تا بیار تا موهات رو ببندم. برو هیچ خوبه. امشبه. تو پای بابا. پای بابا. تا اینم درست کنیم مامانی. ماما. میارم بزن اینجا تا برنجم بیارم. بخرم؟ نه فعلا نکن تا بیارم. نه. برنج نیاوردم نه؟ برنج تا بیارم. قربونت برم. چیه؟ گوشت بیا. جادو. آره بده. اینجا برات گذاشتم دیگه دست توی نزن باشه. آفرین. به تو سسم درست کنم برات. برای دنا خالدی. سس. آخ جون. فلفلی خورده میزنیم بگو خب. یادم رفت نمک رو بیارم. یکم از این یادم اسمش رفت. یادم اسمش. اینه پونه هلوس. مامان خوابه صداش نزن. برو صورت تا بشور. برو نه برو صورت تا اونجا بشور. برو صورت تا بشور تا مامان اینجا رو تمیز کنه. ماما صداش میاد. خب باید صدا بده مامان. باید صدا بده. برو تا یه دقیقه بشور. آب نزن زیر فرش مامان. آب ما اینجوری جا کنیم. اینجوری. آره. آشا تا بینه اینجا پیشونه.
بزنی زمین بزنی زمین. ها آفرین. Ay کمکو آی کمکو آی کوکنده برم خدا بیا بریز اینجا ای قربونت برم برو باز بیا برو باز بیا اما آموزان داره با کفشاش میره همه جا رو کثیف میکنه بپر برو تو رخت خواب دیر شده زود بگیر بخواب تو رخت خواب بخون بگو به امید خدا تا خوابای خوب ببینی گل توی خوابت بچینی تا خوابای خوب ببینی گل توی خوابت بچینی گل که بچینی صبح میشه بیدارشی مثل همیشه لا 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 بپر برو تو رخت خواب دیر شده زود بگیر بخواب تو رخت خواب بخون دعا بگو به امید خدا تا خوابای خوب ببینی
داخل اسباب کشی افتایده بگیرش شکست. چه؟ دایمش درستش کنست. جا کفشی؟ یادت نیاد؟ نه من زیاد باز خونه نه. از ساعت 7 تا حالا چه به بیمارستان میام. 7 تا ساعت 12 سیشون کار کنم. کلا همشون 7 همه سرم درد کنم تنگ نفس دارم. مامان رو سر کیه سره؟ اون تکنیکه که یادم داریم چیز بگم؟ بزن نبره بیشن رو سر تیخه داری؟ منم بدارم تا هم بدلم بده شوار تو کشم بده بزن معنی یا احترام گذاشتن؟ معنی یوی یوی یعنی چشم آماده باش یعنی احترام گذاشتن آفرین اسمش نه؟ اسمش هم نگویم اویزوکی آیزوکی بابا بزن 1 2 3 4 6 7 8 9 10 تیزی بزن چه؟ یه نه؟ یه یه نه؟ یا بالا 2 نه اینو یاد نگیریم کجا یاد گیرایی؟ اینه آه اینو یاد گیریم یعنی یاد گیریم که اسم دست ما بیارو برو مواسم
بزنیم. خب حالا فکر رنگات تو صفحه ایچی می‌بینی یا ایچی؟ خب بیا حالا سه هم فکری که میگو یاد نگیرم جلوتر دست مشت کنیم. این دست رو بالا بیا پایین دست رو کمربند بالا پایین روی کمربند حالا همزمان با هم ضربه بزنیم همزمان با هم ضربه بزنیم دی بلد بگینه یادت رفت الان این دست هم باید زیر بود یک باید بیا دو شد بیا سه بوبی اینو دادی دختر من بلده ای تو سلام کنی خب یه بازی و بو هره بالای گوش یا رو سلام کنی یا سر کمر بند سلام کن بدو و یه سلام کمر هم میرنه یه کمر قبلتر یه دو دستت مشت شکسته نبودی یه نه ببین دست دستی که اینجوریه باز دو دستت شکسته نبود یک دو آفرین یه نه بیا مثل این دست ما دو سلام برگشتی که یا سلام بکنه ببین یک سلام یک دو او دست اینه اوکی او بدی؟ خب آفرین اینه بزن یک دو یک دو الان همین دستی که ایرونه بازو بود ایرونه بالا دو ایرون برای زیر سینه یعنی بچرخونش زنش آفرین صبح آماده ایرونه باشتم شیش برای بزارش یک دو سه نه اگه تونستی بریم اونجا بپری بیا یک دو سه بپر اینو بده به من بذارم اینجا انداختم تو پاپا بیا یک دو حفظش کرد بیا بیا ماما بیا الو سلام خوبه آقای دی سلامتی ممنون تشکر بله بله اونه بومینونم بله قابل ناست بیا در خدمت اختیار داریم سلامت بیا ماما بیا یک بده شرم خبر کشم کی بی فاطمه رو آقای دی بی بچه ماشین ما بود یک دو سه بیا ما هم دیگه بریم یک دو سه بیا بچه هم لنا بلد نیست بپره تا یاد بگیره یک دو سه دست بگیره دو پایی یک وایسا یک دو سه آفرین دو بار بریم فاطمه ایران سه آفرین حالا من یه تنابی میارم یه آهو سری منو زهرا میگیریدیش بگو خور لیلا با نازنین بپره روش زهرا بگیر برو بیار پایین دختر بیار پایین بپر آفرین ما باید به جوفا بپریم یک دو سه دوباره تلاش کن آفرین نه جوفا کیه دوه آفرین فاطمه کیه ماما ایدیه این ماشین تبره ماما این چه حرفیه ببین باش آشنای این ماشین تبره برای کی شو با ماما باش اومد بیا بفرم بگیرم سلام خوبی؟ بیا تو بیا
خیلی خوبه. سلام. سلام خوبی؟ حالت خوبه؟ مامان یه گفتن نوبه ماشین داری با آقا ایدی؟ یه خودی آقا ایدی خودی آقا ایدی کار داشتم رفتم توریستی و پزشکی. مامان امو ایدی اومده بوده مامانش بپر با امو ایدی بپر خواهد چایی دارم برای امو ایدی یه چای بریز برای فاطمه. بیا بگیرش ادونیستی چه کنم ما با ایدی گفته خواهش الان دوماتو بوده هیچی پنهونی و همه داشته بونه گیله گذاری داری خودش هی من بنگی نه آخه یه کار واجب داشت اون کمیسیون پزشکی. نه اشوجو چی کرد؟ نه بازم دست بدن که باشه. اشوجو چی بود؟ رای ماشینه بود؟ ادب باری؟ نه اخوام کدولاتی بنتون نبود اخوام دوستش داشته بود اگه راضی نیستی خب چای بریز چای بریز. برداشت شدم لینا داری چی کار میکنی؟ لینا خانم لینا خانم نه؟ ایو کاره ماما ایگم لوله یه چی گرفته لوله شم؟ مامان جان مردم نخواه خود برم دست بدن خسته نبایی چه کردی؟ یه سری کار نیستی دستم داشتم قبلا اینجا کاری کردم. نمیدونم مدیر پزشکی رسم. خبری نبود بومبی نه نمیدونم این همه شهر استعمال بسید. جاده خوبی خطرناک نمید یه جای تریلی داکار رو خواست نمیده و ما هم سبقت بگیرم ازش بعد جلو تریلی هم فکر کنم یه ماشینی بغل داشت حرکتی که آب کامل چسبان بود. من این نظر بین را چراغ هستم که شانسی جایش خوب منم خوبی کن نترسی؟ نه مطمئنم مردی ها؟ نه مشکلی نبید که نداری کار امانتی مردم دست ما بیارم امانتی مال خود نه خواهم بزنمش نام بفرمه چه ممنونتم لطفی تمامان بالا کنچه دوباره روی بیانده من داره بچه خب من خسته بود اسمش ششته امروز هم رفتیم دوباره پس چند تا جوگیرش کن نورو میخوایم رو فرقم پزشکی مرچه رو خواهد مامانم میخواه حرف داشت باتون بزنه در خدمت چنجورم همین این
ببینم که گاهش رو فکر نه کار دستان ما یه مامانم یه ایدی ما دوست دارم اگه ایدی خوار زندگیمونو بود نمیری مامان میخوام یه خانواده خوبی تشکیل نه که مثلا احترام دائمون و ظاهر پشت سر هدایش رو میگم ما دوست دارم مثلا مری باش خوبی پشت سر هی ساعت تا حرفش بزنی دوست دارم اگه بو یه خانواده خوبی بودیم اگر همین حالا مثلا همره مثلا همره نه بعد مو بیام میروه قرقر بشنم یا مثلا برم ایدی مو حرفه ما بایزه یا کربدی نیستن دوستشم دارم علا شما من دوست داریم که رو راست رو بامون خوشبختت کنه دروغ و کلام کارش نمیکنه آخه گوی نه لگی یا اون ده خود باشه چشم سعی کنم تا جایی که خیلی زرد کشه دوست داریم خوشبخته و دوست داریم مامانم میگم یکی دو کورگلم اضافه بود ایدی مثل کرم بگو خود ما این چلی که به میگویم قرقره که فتگیری بگو خود بکن ده وقتی من وارد نمونه بیده مثل کرمون باز بوده بنا چای مرد بیا بیا مامان چرا اینجوری؟ چرا پاهات اینجوری؟ چرا لباست اینجوری؟ چرا ریختت اینجوری؟ دوباره اینجوری کن؟ بنا خیلی شیطونه آقا ایدی نانم تری رفتش کنی تری یک قدر خوبی بیسی باید مثل دور خود رفتش کنی فکر نکن مثلا بگو بچه مال وقتی من انتخاب کنم فاطمه نه به نام مثل فاطمه خیلی ازیه تو خیلی زرد کشه به هم موقع داریم سرکارم میخوام ریده وقتی ازدواج گرده مابرس کار ارمینی چه تو فکر که ارمینی تری بای زنده کنی خوشبختش کنی قابل جلو اگر همینی هملا میتری و بیفتی بگی درگوسی و بگی نام فلان معمول هملا درست چشم تا جایی که بترم سعی کنم خوشبختش کنم خدا راحت بازی بابا به نام از بچه خون بازم دست رو در نکنم به خاطر فاطمه شوخی کرده نه نه باشه شو میخوام دست رو در نکنم ممنون خدا حافظ خوش آمدی دست در نکنم قربونت خدا حافظ کجا میخوای بری؟ کجا؟ نه تو همین ایسنوبه میخوای بری؟ ماما نرو برو میخوای پیش بری؟ مامانه برو جیب؟ تو باش برو پیش مامانه میخوای با من بیای؟ من که پیادم هیچی ندارم ببرم برو مامانی لینا زشته بیا لینا شیطونه برو مامانه برو نه. بکنم لینا که بیاد کنم در رای بیا پاس میکنم باشه خدا حافظ سلام لینا نرو مامانی لینا نرو عزیزم زشته بیا لینا خانم فاطمه دخترت بگیر عزیزم بیا از این بیا. بیا هیزمه مامان قربونت باشه خدا حافظ خدا حافظ ما از این روی یه دفعه عضو خانواده شما بگو خب اگر خوبه اگر بده اگر هر چی که هستن با خوش بید من بنگی بین خب بین خدا هم یه نده باش با خوش بده بگو یه لازم
ماشین نمیگو چیزی بابا میگه خب وقتی دونی زشته میشه بیانش کنی نه نیو بخوام بگو هیچ وقت نیام میکار کنم که ماشین نشنم چه ما بیانش کنی عزیزم بگو یعنی همه لایش نوبی مثلا کاره لکن سوام ته سوار پیو سوال که باید دوری که ته و خواست ای بخوام اینطوری این برم نه سوار میو ماما بیا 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 یلا اینجا زیاد سر نیستم